قصه برمیگرده به هول و هوش 100 سال پیش. برای اینکه بدونیم جوکر چطور به دنیا اومد بعد بریم به 100 سال پیش. هول و هوش دهه 1920 میلادی، وقتی که یک نویسنده‌ای که همتون میشناسین، جایی که خالق داستان‌های گوشپشت نوتردام و بینوایان جوکر رو به دنیا میاره. در واقع خالق اصلی جوکر کسی نیست جز ویکتور هوگو، کسی که کتاب مردی که میخندد رو مینویسه و سال 1928 فیلمی از روی این رمان با همین نام ساخته میشه به نام مردی که میخندد. مردی که میخندد تولد یک آنتیگونیست بزرگ در تاریخ ادبیات و سینمای جهان به نام جوکره. بعدها وقتی که این شخصیت عمیق مورد استقبال همه جهان قرار میگیره، خالقین کمیک بوک های بتمن و دنیای گاتهام این رو وارد دنیای بتمن میکنن. پس در واقع خالق اصلی جوکر ویکتور هوگوست. اما چرا اینو میگم؟ میخوام بگم یه شخصیت وقتی اینقدر عمیق و درست به وجود میاد میتونه بیش از 100 سال عمر کنه. میشه تا 100 سال براش داستان نوشت، زندگیش رو نگاه کرد، باش پیش رفت. این یک درس بزرگ، یک نمونه بزرگ از خلق شخصیت یک آدم واقعی که پیشینه داره، فقط یک تمثیل از یک آدم نیست، فقط جسم یک آدم نیست، یک شخصیته. و میبینیم 100 سال گذشته و هنوز داریم راجع به جوکر حرف میزنیم، یا همون مردی که میخندد. همین حرفا رو زدم که بگم من فیلم جوکر 1 رو هم دوست نداشتم، به این واسطه که میبینید ما با یک شخصیتی تا این حد عمیق طرفیم. توی داستان ویکتور هوگو مردی که میخندد، جوکر در واقع یک پسر یتیمی بوده که توسط یک خانواده بد سرپرست بزرگ میشه، در واقع توسط والدین بد سرپرست بزرگ میشه و یک کینه از این جهان به دلش میمونه. از طرفی در تمام طول کودکیش مورد اهانت قرار میگرفته، کمبودهای بسیار زیادی داشته و اینطور نبوده که از اول یک مجنون یا یک دیوانه باشه. جوکر همه راهها برای رسیدن به یک زندگی معمولی رو طی میکنه و مدام به بنبست میخوره. تمام تلاشش رو میکنه برای اینکه جهان رو جای زیباتری ببینه، اما هیچ کاری به نتیجه نمیرسه توی جامعه‌ای که ویکتور هوگو داره خلق میکنه. حتی اون میره شروع میکنه به استندآپ کمدین بودن، برای خندوندن مردم دهنش رو پاره میکنه تا همیشه یک لبخند روی صورتش باشه، اما باز هم در خندوندن مردم موفق نیست و جامعه در واقع اون رو به نقطه‌ای میرسونه که جنون بهش دست میده و تبدیل میشه به یک مجنون. همه قوت داستان بتمن و جوکر در همینه، در اینکه این دو نفر مثل یک پازل همدیگر رو کامل میکنن، مثل دو قطع از یک پازلن که یه روزی از هم جدا شدن. هر چیزی که در نهاد شخصیتی بتمن وجود داره علیهش در نهاد شخصیتی جوکر وجود داره. بتمن نقاب میزنه و ناشناس میخواد به مردم کمک کنه، اما جوکر عاشق دیده شدنه، عاشق رسانه هاست، عاشق دوربینه، میخواد همه دنیا اون رو ببینن. و اینها از همون کمبودها و ضعف‌هایی میاد که توی کودکی هر دو با هم تجربه کردن. در واقع جوکر یه پسر یتیم در یک خانواده بد سرپرست بوده، بتمن هم یک پسر یتیم در یک خانواده اشرافی پولدار و پر از نفوذ بوده که پدر و مادرش توسط شرورها کشته میشن. اهمیت زیاد جامعه به خانواده بتمن در کودکی باعث شده که اون از دیده شدن فرار کنه و ندیدن خانواده و ندیدن خود کاراکتر جوکر در کودکی باعث شده که اون به دنبال دیده شدن باشه. این دوتا همدیگر رو کامل میکنن. بتمن به دنبال برقراری نظم در جامعه است، جوکر به دنبال هرج و مرجه، به دنبال برهم زدن نظم این جهانه. این دوتا شخصیت اینقدر در کنار هم کامل هستن که باید واقعا بشینیم درباره کل این جهان یه نوبت مفصل صحبت کنیم.
اما به خاطر این داشتم میگفتم که من جوکر یک رو دوست نداشتم که یک شخصیتی با این عمق از شخصیت پردازی به ساده ترین نوع ممکن در جوکر یک شناخته میشه و به ما معرفی میشه. میتونست خیلی عمیق‌تر باشه. یعنی اگر ما بگیم که جوکر یک تمام قوتش رو قرار از داستانش بگیره، این داستانی که ما دیدیم 10% پتانسیلی بود که داستان جوکر داره. یکی از دوستان من توی کانال سینمازیست یه ویدئوی خوبی درباره رابطه جوکر و بتمن ساخته و عمق شخصیت اینها رو یه خورده بیشتر شکافته. پیشنهاد میکنم اگر علاقه دارید به این مدل جهان، به این دوتا کاراکتر، اون ویدیو رو هم ببینید، لینکش رو میذارم. اما تو جوکر 2 چه اتفاقی میفته؟ اتفاق جالبی داره میفته. ما قبلا توی گادفادر همین اتفاق رو دیدیم. وقتی که فورد کاپلا گادفادر 1 رو میسازه، انقدر این فیلم محبوب میشه و انقدر این کاراکتر محبوب میشه که کاپولا با خودش میگه این مدل زندگی مافیایی که من هدفم از ساختنش نشون دادن نواقص این زندگی بود و بخوام جامعه درس هایی بگیره از این که این مدل زندگی مافیایی میتونه چه عواقبی داشته باشه، برعکس شد. همه عاشق زندگی مافیایی شدن، همه عاشق گادفادر شدن. و در گادفادر 2 میاد همین کاری رو میکنه که تاد فیلیپس کرد. مایکل رو نابود میکنه. تمام قدرت و جذابیتی که توی گادفادر 1 به اون داده بود رو میاد میشکنه، از بین میبره و اون رو به مرز نابودی میکشونه. این باعث میشه که اتفاقا همین روندی که جامعه با جوکر 2 داشت تو گادفادر 2 هم داشته باشه. حتما شما هم شنیدید یا حتی شما هم معتقدید که گادفادر 2 توی سری سگانه گادفادر ضعیف ترینه، به خاطر اینکه ما اون شخصیتی که دوست داشتیم رو شکستنش رو میبینیم. توی جوکر 2 هم انگار تاد فیلیپس با یک همچین روی کردی اومده جلو. تمام حرف فیلم اینه. توی جوکر 1 میگه مردم، جامعه ناخودآگاه یک شخصی رو تبدیل میکنن به جوکر و در جوکر 2 میگه که باز جامعه این بار خودآگاه اون فرد رو نابود میکنن. انگار این آدم بازیچه دست جامعه و رسانه هاست، بازیچه دست طرفدارهاشه، برای دیده شدن نابود میشه. مشکل من هم با فیلم در هر دو قسمتش همینه که شخصیت جوکر رو به شدت آسیب پذیر نشون میده. یعنی اون رو از یک آدم نابغه تبدیل میکنه به یک بازیچه دست جامعه. هیچ عملی از خودش نداره و مدام در حال عکس العمل نشون دادن به دنیای بیرونه. در حالی که اون جوکری که ما در تمام این سالیان دیدیم و 100 ساله که شخصیت پردازی شده، یک آدمیه که با تمام این ضعف‌هایی که ازش میدونیم و داره، آدم مسیر، آدم حرکت کردن، آدم اتفاق خلق کردن، آدمیه که درسته که آسیب پذیره اما به این راحتی ها نمیشه به اون عمق آسیب پذیریش دست پیدا کرد. یعنی به یک قهرمانی مثل بتمن نیازه که دست پیدا کنه به اون نقاط آسیب پذیره جوکر، در حالی که تو این فیلم میبینیم هر کس و ناکسی داره به جوکر آسیب میزنه و جوکر عملاً تبدیل شده مثل به یک عروسک خیمه شب بازی مردم، جامعه و دنیای بیرونی. این نقطه ضعف بزرگ جوکر از نظر من، نقطه‌ای که باعث میشه من جوکرها رو دوست نداشته باشم. اما جوکر 2 به خودی خود فیلم بدی نیست. یعنی اگر ما شخصیت جوکر رو ازش بگیریم، به نظر نیست فیلمیه که جذابه، قابل دیدنه. چیزی که باعث میشه دافعه داشته باشه همین انتظار مردم از تماشای یک جوکر قدرتمنده. چرا مردم جوکر 1 رو و کلا شخصیت جوکر رو دوست دارن؟ چون نماد یک قیام بر علیه نظم حکومتی و سیاسیه. مردم گاتهام به یک نقطه‌ای قراره برسن که هیچ راهی برای صحبت کردن، اصلاح فساد حکومتی و سیاسی اون جامعه ندارن
و مردم انگار به دنبال یک همچین آنارشیستی هستن، به دنبال یک همچین رهبری هستن که بتونه اینطور به اونها جرأت قیام بده. این که میبینن اینقدر این رهبری که توی ذهنشون ساختن اینقدر آسیب پذیر و شکننده و ضعیف میشه، باعث میشه که بدشون بیاد از فیلم. من داشتم به این فکر میکردم که ظهور جوکر و ظهور این بتمن ها و آنتیگونیست هایی که درسته که خودشون فاسدن، درسته که خودشون بتمنن، اما انگار از یه جایی میان که بهش ظلم شده و مردم جهان الان خیلی دارن ارتباط برقرار میکنن، چون انگار همشون دارن سرنوشت جوکر رو توی خودشون میبینن. هر راهی رفتن به بنبست خورده، هر کاری کردن نشده، فقط تماشاگر فسادهایی هستن که در لایه‌های بالای حکومتی و سیاسی کل جهان در جریانه و دستشون نمیرسه به یه همچین لایه‌هایی. از طرفی بتمن براشون کمرنگتر شده، چون بتمن هر چقدر هم که ناجی مردم باشه، یک انگ سوپاپ اطمینانی بهش زده میشه. میگن که به هر حال تو در راستای حفظ نظم این جامعه، اون چیزی که رهبران سیاسی این جامعه میخوان، داری حرکت میکنی. اما جوکر اینطور نیست. جوکر میخواد جامعه رو بکوبه و دوباره بسازه، یا حالا حتی اگر دوباره نسازه، فعلا چیزی که ما مردم جهان میخوایم اینه که این جهان کوبیده بشه، این نظم سیاسی جهان کوبیده بشه. به همین خاطر عاشق جوکرن، به همین خاطر شاید میرن به ترامپ رأی میدن، به همین خاطر شاید به دنبال رهبرهایی هستن که از این ژست عقلانیت دور باشن و بتونن یک بی‌نظمی رو حاصل بکنن که از این بی‌نظمی شاید در انتها کوهی ساخته بشه از خواسته های مردم. اما وقتی جوکر دو رو میبینن میخوره تو ذوقشون، میبینن این اون رهبر نیست، این خیلی آسیب پذیره، این خیلی شکننده است، این اصلا قابلیت اون رهبر رو نداره و اصلا شاید ما حتی همین یک راه نجات رو هم نداریم. اما یه نظریه دومی هم وجود داره درباره این دو فیلم. اون هم اینه که این شخصیت آرتوری که ما میبینیم جوکر نباشه. از این لحاظ این رو میگم که ما میدونیم که جوکر بودن در واقع یک نوع فلسفه ذهنیه. آدم‌های زیادی رو هم توی فیلم میبینیم که ماسک جوکر میزن، خودشون رو شبیه جوکر میکنن. یه نظریه وجود داره که شاید این آرتور هم واقعا جوکر نیست. این آرتور هم واقعا یکی از اون آدماییه که عاشق فلسفه جوکر بودنه یا میخواد جوکر بشه، جوکر واقعی نیست. این نظریه میشه از اینجا بررسی کرد که توی قسمت 1 جوکر یه جایی با بتمن روبرو میشه، منتها بتمن بچه است و جوکر بزرگ شده است. شاید این نظریه هم درست باشه که این آقای آرتور تبدیل میشه به یک جوکر، اما جوکر واقعی نیست، چون جوکر واقعی همسن بتمنه در واقع. و میخواد بگه که هر آدمی ممکنه توی این شرایطی که ما داریم زندگی میکنیم راه جوکر بودن رو پیش بگیره. قبلا این رو ما توی فیلم فوق‌العاده تاکسی درایور مارتین اسکورسیزی دیدیم. در واقع اون هم یه جوکره، یه آدمی که یک راننده تاکسی که برای هر چیز معمولی توی زندگی تلاش میکنه و بهش نمیرسه و نهایتاً تبدیل میشه به یک آنارشیست، تبدیل میشه به یک جنون. این اشتیاقش به زندگی تبدیل میشه به یک جنون کشنده. این یک روندیه که ما توی فیلم‌های دیگه هم دیدیم و شاید واقعاً فیلم جوکر نتیجه نهاییش به این جا برسه که فقط میخواد راجع به فلسفه جوکر بودن در آدم‌ها حرف بزنه و این شخص دقیقاً خود جوکر نیست. I'm Batman. درباره هارلی کوین باید صحبت بکنیم. هارلی کوین از فکر میکنم دهه 1990 بود که به داستان‌های جوکر و بتمن اضافه شد. یک روانپزشک زیبا که میاد برای درمان آرتور
یا جوکر و کم کم عاشق نگاه جوکر به دنیا میشه و همین باعث میشه که اون جنون جوکر رو تقویت بکنه و به واسطه علم روانشناسی که داره و اعتقادی که به فلسفه جوکر داره باش همراه بشه، با هم فرار کنن و دوباره شروع کنن به ایجاد بی‌نظمی در جهان. هارلی کوین از اونجا میاد. تو این فیلم چطوره هارلی کوین؟ تو این فیلم همه چیز انگار از اون ماهیت اصلیشون داره دور میشه. لیدی گاگا به نظرم بازی خوبی داره، موزیک هایی که توی فیلم وجود داره موزیک های جذابی هست، اما هارلی کوین نیست. انگار دانای کله، انگار یه چیزی بیشتر میدونه، انگار یه کسی بالاتر از جوکر. توی واقعیت اما شاید اینطور نباشه. یعنی کسی که میگم اینقدر جوکر رو ضعیف کرده که آدم‌ها، جامعه، رسانه‌ها، حتی مجری، خبرنگار، اون زندانبان، همه اینها از جوکر بالاترن و همین باعث میشه که یه احساسی نسبت به فیلم در مخاطب به وجود بیاد که نمیشناسه این جوکر رو. فیلم روایتش از آغاز خوبه، یعنی اون 1:20 اول فیلم جذابه، ولی هر چقدر جلوتر میریم انگار ارتباطش با مخاطب رو از دست میده. صحنه‌های دادگاه خیلی حرفی برای گفتن ندارن. این تغییر چهره جوکر خیلی چیز تفاوتی ایجاد نمیکنه قبل و بعدش. پایان بندی کاملا در خدمت همین پیام فیلمه که میخواد بگه که اونهایی که تو رو به وجود میارن یه روز تو رو نابود میکنن به همون روشی که تو رو به وجود آوردن. یعنی انقدر از تو یک بت بزرگ میسازن که اگر تو مثل اون انتظاری که اون جامعه از تو داره عمل نکنی، اون بت بزرگ رو میشکنن. همه پایان بندی در خدمت اینه، اما توی اجرا اونقدر ساده اجرا شده که شاید ضربه‌ای که باید میزد رو نزده. خیلی هم میگن یا خود فیلم هم ادعا داره که فیلم موزیکاله، اما در واقع فیلم موزیکال نیست. فیلم موزیکال فیلمیه که به واسطه موسیقی و آواز دیالوگ گفته میشه و بخشی از روایت فیلم جلو میره. اما توی این فیلم موسیقی ها بخش روایتی رو جلو نمیبرن، یعنی داستان رو پیش نمیبرن، دیالوگ محور نیستن موسیقی ها و صرفا دارن یک درامی رو ایجاد میکنن. جذابه ها، به نظر من جذاب و دیدنیه این موزیکال بودنش، اما میگم نه مثل فیلم موزیکال روایت رو جلو میبره موسیقی ها و نه مثل فیلم معمولی اینطوره که فقط بگیم توی یک صحنه 2 صحنه وجود داره و یک درام احساسی رو به وجود میاره. زیاده از طرفی برای فیلم معمولی بودن و کمه برای فیلم موزیکال بودن. یه جایی این وسط وایساده و تکلیفش نامشخصه. اما جوکر 2 هم به نظرم تماشای لذت بخشیه. از لحاظ سینماتوگرافی جذابه، موسیقی ها جذابن. اگر فقط ما این ذهنیت رو از خودمون بگیریم که این آدمی که داریم میبینیم جوکر نیست، قابل تحمل تر میشه فیلم برام. ما همین چیزی که ما رو اذیت میکنه اینه که این آدم جوکره. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. اگر فیلم رو دیدید شما هم نظرتون رو بنویسید و اینکه فعلا همین، دمتون گرم، خدا نگهدار. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. From the top, we're gonna be 2 hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so